ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. یک جامعه‌ای که در جهت پیشرفت به سمت اهداف والا داره حرکت میکنه به طور طبیعی مواجه میشه با موانع بسیاری، به خصوص در دنیای مادی امروز. و اگر اون آرمانهای معنوی و ضد قدرت طلبی و ضد دنیا طلبی به اینها باشه، بدیهی است موانعی به وجود میاد. اینی که یک ملتی احساس بکند که میتوانه بر موانع پیروز بشه، این خیلی چیز مهمی است. بله، در روایات و آیات و توکل به خدا و هر کس من یتوکل علی الله فهو حسبه اینا رو میخونیم و میگیم و عقیده هم داریم، لکن اینی که در عمل و من یتوکل علی الله فهو حسبه رو آدم ببینه، این خیلی فرق میکنه. حضرت ابراهیم با اون عظمت به خدای متعال عرض میکنه که میخواهم زنده شدن مرده ها رو ببینم. خداوند میفرماید مگر قبول نداری؟ جواب بده قال بلا، چرا؟ قبول دارم، ولکن لیطمئن قلبی. این آرامش دل، این پذیرش از اعماق باور و جان انسان نسبت به یک حقیقت، این خیلی چیز مهمی است. این رو جنگ به ما نشوند، این رو جنگ دفاع 8 ساله به ما نشوند. ما الان می توانیم ادعا بکنیم با همه توان که جمهوری اسلامی با همه چالش هایی که در مقابل او وجود میارن میتوانه پنجه بیاندازه و بر همه اونها میتونه غالب بشه.